ما سیستم رو یه بار تست میکنیم که ببینیم به چه صورت است. بله، بوق بوت سیستم شنیده شد و این قسمت هم همطور که مشاهده میکنید متصل هستش. در نظر داشته باشید که موقعی که میخواید روی کیس کار بکنید، برای اسمبل و حتی برای تغییر قطعات داخلی کیس برق پاور رو جدا کنید، چون ممکنه که یک کوچکترین نوسانی به سیستمتون بیشترین آسیب ها رو برسونه و دچار خسارت جبران ناپذیری بشه. برای اینکه بتونیم کار رو بهتر دنبال کنیم، محیط کارمون رو مرتب میکنیم و مسائل اضافه رو از دور و برمون حذف میکنیم. این خیلی مهمه که نظم و ترتیب وجود داشته باشه توی کار شما. مراحلی که باقی مونده نصب هارد روی سیستم هستش و نصب درایو دیوید. خب اول بریم درایو دیویدی رو نصب کنیم. ما هارد رو همیشه آخر سر نصب میکنیم به خاطر اینکه قطعه حساسی هستش و ممکنه آسیب ببینه. یه وقتی کیس از دست شما رها بشه در حین اسمبل و هارد ممکنه که آسیب ببینه. به خاطر این ما این قطعه رو آخر سر برای بستن این درایو دیویدی روی این سیستم، برای نصبش بایستی یک قسمتی هست فلزی که این قسمت شکسته بشه. به این صورت حتما با دستکش سعی کنید این کار رو انجام بدید که لبه های این لیست هستش و دستتون رو نبرید. این قطعه اضافه رو خارج کنید که نیفته روی مادربرد، صدمه بزنه به بقیه وسایل. حالا درب جلوی کیس رو با فشار مختصر جدا میکنیم. این دیویدی رو به این صورت در محل مناسب قرار بدید، تنظیمش کنید متناسب با پنل کیستون باشه و بعد پیچش کنید. برای پیچ کردن این درایو هم از مشابه اون پیچ هایی که روی مادربرد سوار کردیم استفاده میکنیم. اینجا به شما جاهای خاصی رو داده که پیچ ها رو داخلش ببرید. خب بنابراین ما اینجا یک مقدار بسی شولش کنیم که در جای خودش قرار گرفت. بررسی انجام بدیم کج نباشه. خب این قسمت رو هم مرتب کنید.
اگه خاطرتون باشه 2 تا کابل ساتا داخل بسته مادربرد بود. این 2 تا کابل ساتا رو برای اتصال دیویدی رایتر و هارد استفاده می‌کنم. برق دیویدی رایتر رو هم اینجا بزنید. اگه بخوایم از یک ارتباط دهنده برق استفاده کنیم خیلی جالب میشه. دقت کنید که اینو اشتباه نصب نکنید، حتما جهتاشو دقت کنید، به راحتی میشکنه. بهتر اول برق رو بس کنید، بعد کابل دیتا برای اطمینان. قسمت اضافه رو به پشت کیس انتقال میدید، چون ما دستگاه دیگه نداریم و پاورها میشه تعداد بیشتری معمولا روشون درایو و هارد نصب کرد. به خاطر این پاور 6 تا حدوداً برق ساتا به ما میده. البته این پاور کاملا ماژولار نیست، اصلا ماژولار نیست و بعضی پاورهای برق‌ها جدا میشن و مثلا اگر یکی اضافه باشه میتونین جدا کنین و بذارین کنار. آخرین قطعه‌ای که میبندیم روی کیسمون هارد هستش. این قطعه رو خیلی با دقت ببندید. این کیس برای بستن هارد برای شما سری قطعات پلاستیکی در نظر گرفته که میتونید این قطعات پلاستیکی رو کنار هارد قرار بدید، اینو به راحتی جا بزنید بدون بستن پیچ هم حتی این امکان وجود داره. و چپار ال و آر داره، ال و آرش دقیق باشه، چپ و راستش دقت کنید. و این قطعه رو میتونید با یه پیچ محکمش کنید برای اطمینان. اگه کیستون حمل و نقل کنید ممکنه که توی حمل و نقل این قطعه جدا بشه. به ما میگه که به هیچ وجه نمیتونید برعکس تصور من از اون طرف، این حتما باید به این سمت جا بخوره. به این صورت میتونید جا بزنید. این کیس امکانه اینو به ما میده که برقای هارد رو به سمت مخالف وصل کنیم و این طرف تمیزتر باشه، یعنی برق و دیتا از این طرف نصب نشه، از اون سمت نصب بشه که تمیزتر باشه داخل کیس. این نیاز نیست به اینجا بیاد داخل، اون بیرون میتونه متصل بشه. اینا رو برآورد میکنید که کدوم بهتر هستش اینجا رو نصب بشه. این که بهتر هستش رو نصب کنید. بعد از این میریم سراغ کابل اطلاعات هارد. اینو هم نصب میکنیم این طرف.
سر مادربرد ردش میکنم. خب خیلی دقت کنید این قسمت نباید خیلی خم بشه چون این کابل حساس هستن. دقت کنید که زیاد خم نشن اینا و یک سیستم غلطی هم بود که اینا رو میپیچیدن و حالت فنریش میکردن. اون کارم نکنید در مقدور که خراب نشه چون اینا کابل‌های ساتا به خمش حساس هستن. خیلی بیش از حد نباید خمشون کنید، آسیب میکنه. یواش یواش داریم به منظم کردن اینا هم میرسیم. خیلی با دقت کابل رو رد کنید که آسیب نبینن. این کابل رو هم روی مادربرد جا بزنید. ببینید بهتر هستش که شماره هاش رو بخونید و اینو روی آخرین شماره بزنید. CD رام رو روی آخرین شماره بزنید بهتر هستش. 1 3 0 این 3 هست. کارت رو هم کانکتورش رو از یه جای مناسبی سعی کنید این کانکتور رو رد کنید که به هم زمانی که استفاده میکنید با هم تداخلی پیدا نکنه. این رو هم از این زیر بیاریم بهتر هستش. خب حتی ما اینو میتونیم از پشت هم ببریم که اینجا خلوت بشه و این کار میکنم. بهتر هستش که این رو از اون پشت انتقال بدیم یا اگه یه وقتی بخواید تغییراتش بدید براتون سخت میشه، اما خیلی کیستون منظم‌تر و تمیزتر میشه. ببینید از اینجا ردش میکنیم و از همینجا بیاد. بیاد بشینه سر جای خودش. با دقت کابل رو جا بزنید و در بیارید. البته دقت در همه مراحل لازمه ولی این دقت ویژه باشه خیلی مهم. این قسمت رو هم ما مهار میکنیم. از این دست ها هم میتونید استفاده کنید برای مهار کردن کابل هاتون. دقت کنید که هیچ تنشی وجود نداشته باشه، کشیدگی نداشته باشید و اینا آزاد بشن تا جای ممکن. در این حال به زیبایی و مرتب بودنشون هم توجه کنید.
هستش و اینها شکل خاصی داره که به هم متصل میشه. اینا متصل میکنیم اینجا. حالا خیلی مهمه که اینا رو چجوری مرتب کنیم. من مرتبش میکنم. این قسمت دیگه نیازی به بست نداره. شما ممکنه بخواید فرتون رو عوض کنید، تو دردسر نیفتیم برای باز کردن این بستا. این هم به این صورت انجام شد و کابل‌های ما کاملا مرتب شد. میتونیم درب پشت کیس رو ببندیم و بریم قسمت بعدی. بریم برای این طرف. دقت کنید اگه کابلاتون رو درست بسته باشین پشت کیس، در کیس بدون هیچ تنشی، بدون هیچ زحمتی باید بسته بشه و هیچ مشکلی هم برای این کابلا نباید پیش بیاد. همطور که ملاحظه می‌فرمایید کار اسمبل کیسمون تموم شده و میتونیم بریم برای مرحله نصب کیس. خاطرتون باشه در این حال که منظم کار میکنید و سیستم رو اسمبل میکنید، تمام کابل‌های سیستمتون یه مقداری از حالت تنش، یعنی کشیدگی زیاد، دور باشن و رها باشن، جای منابع کوچیکی رو داشته باشن.